یک مغازه دو دهنه با یک تنور اتوماتیک و چند صندلی روبروی آن و در نهایت کافی شاپ متحرکی که مرز این محدوده را مشخص می کند، این روزها و در طی ماهای اخیر تبدیل به صحنه‌ای شده است برای هنرنمایی پیام دهکردی، بازیگر سینما، تئاتر و تلویزیون که مدتی است از صحنه کنار رفته است و عرصه بازیگری را به فراموشی سپرده و در صحنه جدید به هنرنمایی مشغول است. اینجا روستای کوره‌بر شهرستان لاهیجان در استان گیلان است، جایی که طی یک سال اخیر پیام دهکردی و همسرش برای گذران زندگی کسب و کار موفقی را پایه‌گذاری کردند. پیام دهکردی همچون تعداد دیگری از بازیگران سینما و تئاتر در چند سال اخیر خارج از تهران و در شمال ایران زندگی می‌کرد، اما همچنان فعالیت‌های هنری خود را تا سال گذشته ادامه می‌داد و به دنبال یک تصمیم ناگهانی به واسطه اتفاقات و رویدادهای اجتماعی رخ داده در ایران تصمیم به کنار گذاشتن این فعالیت و حضور در عرصه دیگری گرفت. پیام دهکردی و همسرش این روزها تمام هم و غم خود را روی این کسب و کار متمرکز کردند و شعارشان دادن نان سالم به دست مردم است و فراهم کردن فرصتی برای اینکه مردمی که گذرشان به اینجا می افتد اندکی استراحت کنند و ضمن خرید نان و کلوچه های سنتی قهوه بنوشند و با آنها دقایقی به گفتگو بنشینند. پیام دهکردی تصمیم خود برای کنار رفتن از عرصه بازیگری و هر گونه فعالیت هنری را در عرصه سینما، تئاتر و تلویزیون طی یک ویدیو در شبکه‌های اجتماعی با مخاطبان خود به اشتراک گذاشت. این تصمیم با انتقادات مختلفی از جانب رسانه‌ها و سایت‌های خبری همراه بود، اما در این بین رضا صائمی منتقد سینما از این اقدام پیام دهکردی استقبال کرد و نوشت: گذار پیام دهکردی از بازیگری به نانوایی، گذر او از هنرپیشگی به هنر زندگی بود. هنر زیستن آن است که وقتی به بن‌بست رسیدی یا راهی بیابی یا راهی بسازی. او با همین روند و روحیه یک بار سرطان را شکست داد و حالا شیوهی برای کسب روزی یافت تا غم نان بلای جانش نشود، تا از شکست نشکند، بشکفت، تا رخوت ناله را به برکت نان بدل کند، تبدیل کراهت به کرامت. به مشقت نان پختن، تن دادن به از محتاج نان شب شدن. شاید انتخاب نانوایی انتخابی نمادین بود تا توانایی آدمی را در نان درآوردن و در رهایی از درماندگی در روزهای سخت زندگی نشان دهد که به سخن سعدی هر که نان از عمل خیش خورد منت حاتم طایی نبرد. به گمانم کار او حتی نمایشی هم اگر باشد قابل احترام است. به قول قطب الدین صادقی، جهان برای یک چیز حرمت قائل است: گذر از رنج ها.